این تیر شود، هر ظلم نوشته پای تقدیر شود، هر لحظه بی گناهی زنجیر شود. نگذار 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 چیست بخیس جای مردان بیست بخیس جای. این انقلاب سیاه ترین و شوم ترین و شرم‌آور ترین روز تاریخ کشور ماست. این از قادسیه بدتره. قادسیه را اعراب تازی به ایران حمله کردن، آنها بیگانه بودن و کشور ما را فتح کردن، ولی این بار کسانی با پوشاک ایرانی، با نام ایرانی، با شناسنامه ایرانی، قادسیه نجدیتر از قادسیه اول آفریدن. بزرگ است اهورامزدا، او که این بوم آفرید، او که آسمان آفرید، او که شادی آفرید مردم را. منش نیک را می ستاییم، پایداری در برابر تاریکی را، پایداری در برابر شیون و مویه را. با درودهای فراوان به همیهنان گرامیم و یاران و هماندیشان و پشتیبانان سنگر بیداری. پری صفاری هستم از سنگر بیداری، پایداری، پیروزی، از برنامه های رادیو تلویزیون مستقل و 24 ساعته بیداری. امروز آدینه 9 مرداد ماه 2723 ایرانی مادی، 2574 ایرانی شاهنشاهی هخامنشی و برابر است با 31 جولای 2015 میلادی. مزدا اهورا با شهریاری و مهر خود به کسی که رفتار و گفتارش در پرتو اندیشه نیک و بهترین منشها بر پایه راستی باشد، رسائی و جاودانگی بخشد. کسی که در پرتو پاکترین اندیشه ها راه بهترین را می پوید و زبانش گویای اندیشه نیک است و دستهایش به کارهای پارسایی گشوده است، تنها یک اندیشه دارد. مزدا اهورا آفریننده و پروردگار و سرچشمه راستی است. ای مزدا، به راستی تو آفریدگار اندیشه نیک هستی و هنگامی که مردمان با اندیشه نیک هم پرسی کردند، تو برای آنان این زمین و جهان شادی بخش را بیافریدی و برای آبادانی و رهبری آن پارسایی را برنهادی. ای مزدا، دروندانی که از اندیشه نیک روی برتابند، رنج کشند و آزار بینند و راستان که چنین نکنند چنین نبینند. راست کردار اگر هم کم نوا باشد، نزد راستان گرامی است و دروند اگر هم توانا و توانگر باشد بی ارج است. ایتون باد. وطنم این شکوه پا بر جا، در دل التهاب دوران ها، کشور روزهای دشوار، زخمی سربلند بحران ها، ایستادی به جنگ رو در رو، خنجر از پشت میزند دشمن.
رویی از ما و در نهان بر ما. وطنم پشت حیله را بشکن، وطنم ای شکوه پا بر جا، در دل التهاب دوران ها. رگت امروز تشنه عشق است، دل رنجیده خون نمیخواد، دل تو تا ابد برای تپش غیر عشق و جنون نمیخواد. شرم بر من اگر حریم تو پیش چشمان من شکسته شود، وای بر من اگر ببینم چشم رو به رویای عشق بسته شود. وطنم ای شکوه پا بر جا، در دل التهاب دوران ها. کشور روزهای دشوار، زخمی سربلند بحران ها، از تب سرد موجهای خزر تا خلیجی که فارس بوده و هست، می شود با تو دل به دریا زد، می شود با تو دل به دنیا بست. میهن پرستی انگیزه دهنده و سازنده نیروی پشتکار و از خودگذشتگی برای رسیدن به اهداف بزرگ است. به راستی هم میهنانم تنها به این جمله بیندیشیم، جمله ایست بسیار درست و ریشه‌ای. در این سخت‌ترین روزهای میهن ما در تاریخ بلند هزاران سالش، فقط اگر همین یک نکته را ایرانیان به گونه ژرف و راستین در می‌یافتیم، همه ما برای میهنمان می‌ایستادیم تا پای جان. و من بر این باور هستم سالها پیش با همه توطئه‌های جهانی و این همه پتیاره خودخواه و یا میهن فروش یا مزدور به هر شکلی، ما میهنمان را پس گرفته بودیم. یک بار دیگر میخوانم از نوشته های پایه‌ای دوست و یار نازنینم کوشای عزیز است. میهن پرستی انگیزه دهنده و سازنده نیروی پشتکار، یعنی به همه سختی ها و بدبختی ها هم که دچار میایی، سالها طول کشیده است، جوانیت را، شادیت را، آسایش خانوادگیت را، هست و نیستت را گذاشته ای، اما چون از میهن پرستی که بسیار نیرومند است و انگیزه نیرومندی به انسان میدهد برخورداری، خسته نمیشوی، پایداری میکنی، میمانی تا پیروز شوی، نیمه راه رها نمیکنی،
سرباز فداکار و یا سربازان فداکار میهنت را تنها نمی گذاری. از بیشتر ایرانیان بپرسید، همه می گویند ما میهن پرستیم، اما نمی دانند به سخن گفتن نیست، به کردار است، به اثبات سخن است، آن هم در جهانی که پر از دروغ و ریا و پروپاگاند و با دروغ‌های اهریمنی مغز انسان‌ها را می‌خورند و می‌جوند. باید با کردار به اثبات برسانی هر ادعایی را که می‌کنی. میهن پرستی انگیزه دهنده و سازنده نیروی پشتکار و از خود گذشتگی برای رسیدن به اهداف بزرگ است. پیروزی بر مشکلات بزرگ است که یک ملت و سرزمین را سربلند و سرفراز می سازد. میهن پرستی پرتوان ترین عامل ایجاد باور به پیروزی بر دشواری های کلان است که سرانجام پیروزی را به بار می آورد. باور داشتن به پیروزی با اهمیت تر است از خود پیروزی. اگر این گونه بیاندیشی به گونه راستین و به پیروزی بر دشمنان میهنت و خودت و فرزندان سرزمینت باور عمیق و ژرف داری، این پیروزی به دست خواهد آمد. تو نیمه راه رها نخواهی کرد و دیگر چشم این راه هم نداری که حتما خودم باید این پیروزی را ببینم. تو باید همه تلاشت را بکنی تا روزی که تو را زیر خاک میگذارند، هرچه که توان انسان است، هرچه که هست، زمان است، پول است، اعصاب است، شنیدن این همه یاوه و چرند و رکیکیات از رزل‌ترین دو پایان که دشمن میهن تو و همدست قاتلان و سنگسارگران و چپاولگرانند، همه را تحمل میکنی چون انگیزه نیرومندی داری، چون به پیروزی باور داری، چون برای خودت نمیخوایی حتی دیدن پیروزی را، اما همه تلاشت را آنگونه انجام میدهی که تا گویی تا چند دقیقه دیگر ایران را آزاد خواهی کرد. باور داشتن به پیروزی با اهمیت تر است از خود پیروزی، چون رها نمی کنی هنگامی که به پیروزی باور داری. زنان و مردان میهن پرست یک سرزمین بهترین و پاکترین مردم آن سرزمینند و خوشبخت و سربلند ملتی است که شمار میهن پرستان آن بسیار باشد. میهن پرست به دنبال ستیز و دشمنی با دیگران نیست. میهن پرست خواهان خوشبختی و نیک روزی هم میهنان خود است. میهن پرست خوشبختی هم میهنان خود را بدون در نظر گرفتن قوم، دین، لهجه و زبان آنان همانند خوشبختی خود میداند. آیا یک مسلمان میتواند دارای چنین فروزه هایی باشد؟ مسلمان از ستم وارد شده به مردم فلسطین آزرده و خشمگین میشود، ولی بیدادی که بر همیهن بهایی خود در ایران می شود را نادیده می گیرد. مسلمان برای جنایتی که در کنار او در حال انجام شدن است دلایل آسمانی دارد و آن را عدالت اسلامی می داند. میهن پرست راستین کسی است که پلیدی این پدیده را
حس می کند و می خواهد میهن خود را از این ننگ پاک نماید. میهن پرست یک انسان سازنده است که برای آزادی و آبادانی میهن خود از جان و دل تلاش می نماید. بیدار شدن فروزه میهن پرستی بزرگترین نیرویی است که ما را در مبارزه آزادی راستین کشورمان از چنگال اهریمن اسلام یاری خواهد داد. درود بر کوشای نازنینم و درود به روان پاک یارای عزیز من. همیهنان گرامی من، آدین شبها برنامه ما دو ساعته از ساعت 7 پس از نیم روز به وقت غرب آمریکا تا 9 شب با شما یاران و گرامیان هستیم و آخرین برنامه ماه جولای هست و من فقط کوتاه در همین آغازین دقایق گرامیانم تنها یادآوری میکنم عزیزان من، هم‌میهنانم، هم‌اندیشان، بسیاری از هم‌میهنان که این برنامه ها را دنبال می کنند، حتی یک برنامه را تلاش می کنند از دست ندهند، اما هیچگاه تلفن را بر نمی دارند و هر مبلغی که می خواهند برای تأمین هزینه های این سنگر یاری برسانند. من آن بخش از هم‌میهنان را فرا می خوانم. زنگ بزنید گرامیان من، کردار همین است. هنگامی که برنامه های این سنگر را شما پیگیری می کنید، قبول دارید، آنها را سودمند و سازنده و یاری رسان می دانید. باید سهیم باشید در نگاه داشتن این صدا و این تصویر. هزینه های این سنگر باید پرداخته شود، وگرنه این میکروفون ما بسته خواهد شد و این دوربین تاریک خواهد شد برای ما. گرامیان من، از همین آغاز این دقایق برنامه تا یک ساعت و بله 40 دقیقه دیگر، 20 دقیقه رو تقریبا پشت سر گذاشتیم. عزیزان من زنگ بزنید و با هر مبلغی که مایلید در این آخرین برنامه ماه سنگر رو یاری برسانید که ما اندکی از بار سنگینی که بر دوشمان است کاسته شود. و در همین جا هم یاری یارانی رو که رسیده اعلام میکنم، با یک جهان سپاس از این یاران وفادار، ماندگار و شرافتمند. بانو ماندانا پنج عزیز و گرامی من، یاری ماهانه تان برای جولای واریز شد، سپاسگزارم، رسید. بانو ماندانا پنج عزیزم از یاران دیرین دیرین این سنگر. بانو نصرت عزیز گرامی من، یاریتان رسید، درود بر شما. کدبان ایرج شین عزیزم، یاریتان رسید، سپاسگزارم ایرج گرامی. کدبان سرباز میهن نازنین، یاری و پشتیبانی سخاوتمندانه سرباز میهن عزیزم همواره شامل این سنگر است. یاری و بزرگ مهریتان رسید، مانند همیشه سرباز میهن عزیزم، سپاسگزارم. بهمن شین نازنینم که با بزرگواری ارمغان به سنگر به مناسبت زادروز من اعلام کرده بودید، یاریتان رسید بهمن عزیز و یک جهان سپاسگزارم. دوست عزیز و یار گرامیم بهمن شین عزیزم از اروپا همواره پشتیبان این سنگر بودند و هستند. همیهنان نازنین و گرامی من، از میهن جنایت زده، تروریست و تروریسم زده، دزد زده، فساد زده و فاسد زده، همه اینها در یک واژه میتوانم بگویم بدون که آنها را تکرار کنم، اسلام زده. همه اینها یعنی اسلام. نخستین خبر، خبری است که در برنامه پیشین هم با آن اشاره داشتم. نمیدانم از این اکنون با تفاوت ساعتی که ما با میهن اشغال شده ایمان توسط جنایت و کثافت اسلام داریم،
این جوان همیهنمان زنده است یا نه؟ اما در هر حال عفو بین الملل باز در واقع بیانیه‌ای رو بازتاب داده و خواسته که سالار شادیزادی که به جرم قتلی که او را متهم می کنند که چندین سال پیش بوده است و او در آن زمان کودک بوده است، 15 ساله، عفو بین الملل در واقع فراخوان داده و خواسته که از قتل سالار شادیزاده جلوگیری بشود و سالار شادیزادی اکنون 24 ساله است و گویا اعلام شده است روز شنبه 10 مرداد که اکنون به وقت میهن تباه شده به دست اسلام در آنجا 10 مرداد است. او در بهمن ماه 85 تازی فراری یا فوریه 2007 میلادی دستگیر شده به اتهام قتل دوستش و عفو بین الملل پیشتر هم بازتاب داده بود که شرایط قتل و جزئیات اتهام وارده برای این سازمان روشن نیست و روشن نشده است تا کنون. و همچنین اعلام شده که مقام های ایرانی، یعنی جانیان عرب و تازی مسلمان اشغالگر میهن ما، این مستراح برسران و دار و دسته فواحش و غم کششان زن و مرد، متحد به احترام به حقوق کودکان که برای اعدام یک نوجوان برنامه ریزی می کنند به بی‌اعتمادی دامن می زنند. عفو بین الملل گرامی گویا تازه نام کثافت اسلام و جمهوری اسلامی اشغالگر میهن ما را شنیده است و این 36 سال گذشته و این قتل عام ها و این تجاوزات و این تازیان زدن ها و این دزدی ها و این گسترش مواد مخدر برای کشتار بیشتر از دختران و پسران میهن ما و این کودکان خیابانی و این کمیته حقوق کودکان سازمان ملل قرار است در ژانویه 2016 پرونده جمهوری اسلامی را مورد بررسی قرار بدهد. مورد بررسی قرار بدهید. تا آن زمان اوباما و دار و دستش چند تا قرارداد دیگر هم با آنها بستند، جایزه با آنها دادند. مقامات حقوق بشری و بسیار با آبروی اروپایی با عجله که با یکدیگر هم مسابقه گذاشتند به ایران اشغال شده و اسلام زده و جنایت زده و دزد زده خواهند رفت ببینند سهم آنان از این بدبستان حسین اوباما با حسن کفتار بنفش چه مقدار هست و چه قراردادهای نصیبشان خواهد شد. مگر نخستین بار است این جانوران و این قاتلان که مسلمانان باورمندند کودکان را به قتل میرسانند زیر عنوان اعدام به هر جرمی؟ نخستین بار است. تا ژانویه 2016 چشم راه میمانیم، مانند همین 36 سال گذشته، که باز قطعنامه ای صادر شود و محکوم کنید و جنازه ها را بشمارید و آمار بدهید. خب که چه؟ گزارش خود جانیان ایران سوز است. ۴۷,۰۰۰ زن ایرانی پس از مرخصی زایمان از کار اخراج شدند و همچنان این داعش، یعنی محمدیان و علویان جنایتکار اشغالگران میهن ما، داعش شیعه، چون واژه داعش را به
بسیار به عنوان ترسناک این دوستان غربی و شرقی و مسلمان و غیر مسلمان به کار میبرند، ما هم همان داعش شیعی را میگوییم، وگرنه وحشتناکترین و هراس‌انگیزترین و جنایی ترین نام اسلام است و قرآن، نه چیز دیگر. آن روسبی مادینه کتک خور صیغه‌ای که با دزدی ها و غارت از میهن ما آمده است اینجا جاسوسی مبارزان را بکند و حتما با شوهر سربر و شکنجهگر و لباتکارش اکنون در منشن زندگی میکند و زنگ زده بودی با آن پیام هایی را که برای فاطمت و زهرایت و زینبت و مادر و خواهر مسلمان مکه بروت بود برای من گذاشته بودی، باز هم زنگ بزن. آنقدر حقیری ضعیفه مسلمه که جرأت نداری با تلفن باز اگر سخنی داری زنگ بزنی تا پاسخت را بگیری. روسبی مسلمه یعنی مسلمان و مادینه مسلمه همین است، ویژگیتان همه همین است. چاقو در دست دارید سر می برید، اسید در دست دارید اسید می پاشید برای دزدی هایتان و فحشایتان، فحشای محمدیتان. زن و مرد فاسدترین کثافات روی کره زمینید، مسلمان باورمند، چه زن چه مرد، چون با آن جنایت نامه باور دارید. با آن جنایت نامه هم پیمپ نامه است، دوز نامه است، شکنجه نامه است، روسبی خانداری نامه است، زنکشی نامه است، کودک ریپی نامه است. برای این است، نه اینکه من دشنام میدهم اینجا. هر چیزی نامی دارد و مشخصاتی دارد و فروزه هایی دارد. به هر چه که باور داری حتما برابر آن زندگی میکنی و همان کارها را میکنی، بنابراین نامش این است. جامعه را اسلامی تر، پر از جنایت بیشتر، له کردن زن ایرانی، زنان راستین ایرانی، نه روسبیانی که خود را به اسلام و اعراب مسلمان فروختند، نه کلابوراتورها، نه کسانی که از خون کودکان خیابانی که اکنون گزارش دادن خودشان چندین برابر شده است رشد بیماری ایدز، ایدز در میان کودکان خیابانی. این یعنی چه؟ یعنی شبانه روز اینها مورد تجاوز جنسی قرار میگیرند. روسبی که زنگ زده بودی و آن پیام ها را برای من گذاشته بودی، برای اینها دلت درد نمی آید تلفن را برداری به این جانیان و به این روسبی زادگان آنچه که هستن بگویی؟ باید به این سرباز زنه فداکار ایران این سخنان. گمان نکن، میلیون ها بار شنیدم شبنامه ها، پیام ها، ایمیل ها، تهدید مرگ، تهدید سربری، تهدید چه. میخواهم خودتان را به خودتان بشناسانم که شماها چه هستید. اگر یاخته ای شرف ایرانیت و انسانیت و زنانگی ایرانی در شما مانده است، شاید بیدار شوید. شما میهن ما را اگر از این خانواده های نجس آخوندی و رود فروش های لواطکار نیستید و فقط تسلیم شده اید و خود را در اختیار اعراب مسلمان گذاشته اید برای گذران زندگیتان، شماها با این سکوتتان و همکاریتان با آنان اجزا در میان کودکان خیابانی. اصلا در ایران چرا باید کودک خیابانی باشد؟ در آن سرزمین ثروتمند روسبی مسلمه از خود پرسیده ای
که چه اتفاقی روی داده است. چگونه باید کارگران ایرانی بروند دست جمعی خود و فرزندان و زن و همه را بکشند از فقر و گرسنگی، و یا بروند دنبال پخش مواد مخدر، بروند بالای دار؟ پرسیده ای از روزی که دوباره اسلام کثافت توی زنی که مسلمه میهن ما را در دست گرفته است؟ چرا این تباهی ها آمده است؟ چون دین تاست، چون شیوه دین تان است، جهان دین تان همین است. چهل و هفت هزار زن ایرانی از 145,000 زنی که در یک بازه زمانی 18 ماهه، این آمار فقط برای 18 ماه است، در یک دوره زمانی 18 ماهه یعنی یک سال و نیم، از 145,000 زن 47,000 آنها بعد از مرخصی 6 ماهه زایمان پس از پایان مرخصی و بازگشت به کار اخراج شدند. فقط این یک قلم است که بدانید در ایران شبان روز 37-8 سال است. چه می شود، چه می کنند و دارند میهن ما را به کدام ورطه ها می برند؟ فقط یک گوشه، دو گوشه، هزار گوشه نیست. نمی دانی اصلا کدام مصیبت را بگویی. آن ایران نیرومند با آن زیر ساخت های 5-6 دهه دوران پهلوی است، با آن ویژگی آن سرزمین هزاران ساله است که این 36-7 سال ایران سوزی برنامه ریزی شده تباه کننده اسلام اهریمنی که میبینید چه نیروی اهریمنی است، باز ایران است که هنوز مانده از سر پا. نه خانواده ای گذاشتن بماند، نه میهن پرستی دیگر مانده است، نه آرامشی هست، نه آسایشی هست، نه امیدی به فردا هست، نه کودکان سیرند، نه خانواده ها میتوانند برای فرزندانشان مینیمم امکانات فراهم کنند. ایران از هر چهار سو در خطر با این جنایت ها و برنامه ریزی های محمدی که این روس بیزادگان داعش شیعه برنامه ریزی شده، تفرقه میان ایرانیان، تکه تکه کردن و فال فال کردن ایرانیان بر اساس شیعه و سنی و مسیحی و یهودی و زرتشتی و بیدین و بادین و شهری و روستایی و کرد و بلوچ و فارس و کرمان و گیلک و مازندرانی و خوزستانی و نابودی ایران را به گونه برنامه ریزی شده شبان روزی نان استاپ دارن پیش میبرن. تنها یک پادزهر دارد، منا میلیاردهای میهنمان در دست ما هست و نه جهان خیلی متمدنه به جان بخش غربی شرقی که دیگر همواره گفتن ما با شرق کاری نداریم، شاید من شرقی قدرت های شرقی آن دو لجن روس و چین هن دیگر که ماهیتشان را میدانیم، این غربی های مدعی حقوق بشر و خیلی چیزهای دیگر. یک پادزهر دارد در برابر همه این نیروهای اهریمنی به گونه 100% ما پیروز می شویم. یک پادزهر دارد، تف کردن اسلام، ایران پرستی، مردم دوستی، با شرافت زندگی کردن و مبارزه کردن تا پای جان، راه دیگری ندارد. به نان هم یک تن و 50 تن و 5,000 تن میلیون ها ایرانی برای این است که اهریمن با همه ابزار گروهی را که میتواند به دام بیاندازد میکشد به بهانه های گوناگون.
گروه دیگری را که فاسدند و خود فروشند میخرد با هر چیزی، هر کسی را در یک جایی. ولی کل بدنه جامعه ایران را با یک چیز دارد نابود میکند: ایجاد تفرقه و گسترش فساد. بنابراین باید ایرانی خود را با نیروی اخلاق، میهن پرستی و شرافت روی این تن کند هنوز میلیون ها ایرانی شاید نمیدانند که به دست چه پتیاره‌ای و چه کثافت تاریخی گرفتار آمدند. آنهایی هم که پا بیرون گذاشتند به هر دلیلی، با هر شرایطی، در هر سالی، در هر مقطعی، اکثرا آمدن سرگرم کار خویش شدند، چون آن حس میهن پرستی و حس خویشکاری ملی سوخته است، در این مردم سوخته است. اگر هم جایی رگهای گردنشان ورم کند، برای دشمنشان و برای این جنایت تاریخ اسلام کثافت است. برای هیچ چیز دیگر گردنشان ورم نمی کند، نه برای کودکان خیابانی، نه برای وضعیت زنان سرفراز ایران که دارن با دختران نازنین ایران چه می کند، نه برای آن چپاول و غارت باور نکردنی، نه برای گسترش این همه فساد، تن فروشی، کودک فروشی، ارگان فروشی، نابودی آثار تاریخی، نابودی فیزیکی آب و تالاب و دریاچه و رودخانه و جنگل و کوه و خاک ایران. برای این چیزا گردن ایرانی برام نمی کنن. فقط اگر برام کنن، برای نجاست و کثافت این دشمن 1400 سال است. جزه نیست. میبینید، نیک بنگرید، ماسکای گوناگون هم همه زدند، اما نیک بنگرید همین یک ویژگی است. یکی کارگر است، آن یکی بود پروفسور دانشگاه، اما این یک ویژگی را همه ایشان دارند، زن و مرد. بنابراین پادزه را باید نیرومند کرد. هم میهنانم بله، مرخصی زایمان دادند. خیلی مدنی است اسلام. پس از بازگشت در آن شرایط چون از دید اسلام زن تعریف شده است و ارزش زن و جایگاه زن، من به عنوان یک سرباز صفر میهنم، اگر روزی بتوانم این آسیب زنندگان را به اندازه سهم خودم یک تن و آسیبی که زندگی فردی خودم به عنوان یک انسان دیده است، اگر روزی بتوانم بسیارانی را ببخشم، زنانی را که با این رژیم رفتند و با اسلام ماندند، نخواهم بخشید، حتی اگر نزدیکترین کس خود من باشد. چون به عنوان یک انسان فردی، حتی چگونه یک زن که ادعا میکنن همه مدرسه رفتن، دیپلم گرفتن، دانشگاه رفتن، هر کاری کردن و این هم ادعا داره، جایگاه زن و دختر را در اسلام میداند، باز میگوید من مسلمانم؟ انسان نیست. من چنین موجودی را اصلا انسان نمیبینم.
که حال بیایم بگویم مثلا شخصیت دارد یا ندارد، کرامت انسانی دارد یا ندارد. انسان نیست. جنس زنی که مادر است چه به گونه واقعی صاحب فرزند باشد و یا پتانسیلی هر دختری در هر سنی ویژگی مادر را دارد، حال دارای فرزند می شود یا نمی شود فرقی نمی کند، آن ویژگی، آن روحی، آن احساسات همیشه هم جایگاه خود زن و هم از چشم یک مادر نجاستی را که این چنین نابود می کند زندگی فرزندان آن مادر را. چگونه باز می گوید من مسلمانم؟ بنابراین فاطمه زهرا، زینب، صغراهایی که این برنامه رو می بینید که بعد از اون پیام ها می گذارید، بدانید که من با چه چشمی و چه برداشتی با شماها روبرو هستم یا نیستم. من شما رو نمی‌بینم، شما من رو می‌بینید، اما پنهان نمی‌کنم. دیدگاه همین است. مسئولیتی را که من اکنون برای زن ایرانی می‌شناسم، برای مردان نمی‌شناسم، نه از جهت ملی، از جهت انسانی. هزار برابر یک مرد باید دختر و زن ایرانی در برابر این اهریمن بایستد، به خاطر میهنش، به خاطر فرزندانش، به خاطر هممیهنانش، به خاطر کرامت وجود با ارزش خودش که یک زن است و زندگی از اوست. حال باتم از اون پیام ها بگذار. بله، در این میانه که همیهنانم میدانید که چه بلوایی است در آمریکا، به ویژه در به ویژه برخورد با این توافق هسته‌ای و بسته‌ای و هر چی که نامش هست، و به قول سید علی مفعول جلاد دوست متن که حسین و حسن به آن متن دستینه گذاشتند از دو سو، ولوله ای برپاست و در میانه در کنگره آمریکا، میانه نمایندگان و یا سناتورها، به ویژه آن باله ریپابلیکن، جمهوری خواهان، که شمار بالایی و هر روز بیشتر و نیرومندتر مخالفت می کنند و در واقع دو ماه باید بررسی بشود. اما جالب است بدانید رئیس جمهوری آمریکا آقای حسین اوباما آمده است یک کنفرانس مطبوعاتی که هزاران و ده ها هزار تن در آن همزمان می توانستند شرکت داشته باشند، با عجز و لابه و تب و لرز. دقیقا این است، حالا با هر جمله بندی که گزارش می کنند هر کدام از این خبرگزاری ها و یا سایت ها، ولی داستان این است که آگاه می شوید و موضوع را می خوانید و می شنوید. یعنی این با عجز و لابه نه فقط به آمریکاییان، به سراسر جهان پیام داده است یاری کنید، بشتابید، لابی اسرائیل با 20 میلیون دلار شدیداً دارد آیپک فعالیت میکند، کنگره ما را زیر فشار گذاشتند که مخالفت بشود با این. البته من وتو خواهم کرد، ولی شما هم اکنون نمایندگان کنگره و سناتورهای ما زیر فشار آیپک قرار گرفتند. شما ببینید آمریکا وضعش به کجا رسیده است. این رئیس جمهور ابرقدرت جهان است. تو گویی که مثلا سناتورها زن و مرد، نمایندگان زن و مرد، اکثرا انسانهای جاینت، تحصیلات عالیه، سوابق سیاسی برخی چندین دههی، مثلا بچه های منگل عقب مانده کنیا هستند که این نگران است که اکنون آیپک آمده است و اسرائیل آمده است و چه شدند. بشتابید، یاری برسانید نمایندگان و سناتورهای ما
شدیداً زیر فشار قرار گرفت. کار جهان بیهوده نیست که به اینجا رسیده است و کشیده است. اون موقعی که سوروس و همه ضد آمریکایی های بیلیونر و میلیون ها و برخی میلیارد ها و امداد های غیبی عربستان چه و چه، کسی ندانست شرم ارقامی، برخی به میلیارد ها گفتند، بالای میلیارد که گفتند، خرج شد که از یک سناتور ناشناخته، هم مسلمونه هم مسیحیه هم سیاهه هم سفیده، هم تو هوایی به دنیا اومده هم تو کنیا به دنیا اومده، هم باباش چهار تا زن داره هم نداره، یک چنین ستاره درخشانی بسازن اشکالی نداشت. 20 میلیون دلار آیپک گذاشته است، سناتورها و نمایندگان آمریکا زیر فشارن، شما تماس بگیرید، تلفن کنید، پتیشن امضا کنید. به گفته برخی گمان میکند تنها دستاوردی است که در این دو دوره ریاست جمهوری که آمریکا را به سوی نابودی برده است و جهان را دارد، که با سیدعلی مفعول جلاد آمریکایی کش تروریست. تازان هم چه توافق نامه ای؟ اصلا روشن نیست چیست، بخشی مخفی است، بخشی با آژانس مخفی است، بخشی با اینها مخفی اعلام شده است، بخشی میگویند هنوز باید رسیدگی بشود بروند دور دوم و باید کمک خواسته است از کره زمین گلوبال، از همه کره زمین یاری خواسته است که به یاری ما بشه تابید. آیپک با 20 میلیون دلار کمپین خورد کننده گذاشته است و اصلا ممکن است که کنسل بشود آمریکا همه چیزش. از آریا جان خواهش کنم، آریا نازنین شماره 3، همیهنان هم 3 کلیپ کوتاه هست جمعاً شاید 6-7 دقیقه، از دکتر بیل وارنر آمریکایی، پژوهشگر سرشناس تاریخ و جنایت و هیولای اسلام. 3 کلیپ کوتاه هست، 2 دقیقه و چند ثانیه، 3 دقیقه و چند ثانیه و 2 دقیقه و چند ثانیه. به خوبی و به روشنی محمد را میشناساند، قرآن و قرآن مکه و مدینه و تفاوت، یعنی تازینامه جنایتنامه را میشناساند، یعنی اصول رؤوس اصلی را هایلایت میکند در همین دقایق کوتاه، و تعریف اسلام که این ساب میشه یعنی چه با هم میبینیم و چند دقیقه دیگر با شما عزیزان خواهم بود. آریا جان I would like to talk to you about Muhammad, one of the most interesting men in all the world. But he's more than interesting. He is the foundation of Islam. If you want to learn Islam, don't start off reading the Quran. Instead, you want to start off reading the biography of Muhammad. Now, there are many biographies written about Muhammad, but the one that counts is the Sirah, The Life of Muhammad, an 800-page book. We know a lot about Muhammad. We know more about Muhammad's personal life than we do George Washington's. So his life is called the Sunnah, S-U-N-N-A, and it is part of the foundation of Islam. Indeed, if you look at Islam, it's about this much Allah and about this much Muhammad. That is, the Quranic text is only about 14% of the total doctrine. His career is in two parts. After he becomes the prophet of Allah, he preaches the religion of Islam for 13 years in Mecca and persuades about 150 Arabs to become Muslims. He then left and went to Medina, where he became a politician and a warlord jihadist. Now he found his true success, because when he died, 10 years later, every Arab was a Muslim. And how did this come about? Well, he averaged an event of jihad on the average of every 6 weeks for the last 9 years of his life. That's a lot of jihad, but it made him successful. And so this allows you to understand Islam, because it is the purpose of Islam to recreate the life of Muhammad inside of every Muslim.
There's over 91 verses in the Quran which state that Muhammad is the perfect Muslim, the ideal man, the perfect man. So when you're reading Muhammad, you're not reading about just another fascinating story, but you're reading about the very foundation of Islam. The beauty of this is this. Muhammad's easy to understand. The Quran is not. But once you understand Muhammad, you too can understand the Quran. So if you want to know Islam, know Muhammad. And if you just want a fascinating story, read his story. It really is wonderful. We ought to make a movie of it. Thank you. Let's talk about the Quran. The Quran is surely the world's most famous book that very few people seem to understand. How many people do you know who set out to read the Quran and put it down and said, it didn't make any sense to me? Well, there's a reason why they say it doesn't make any sense to them, because it doesn't make any sense. That's not an insult to the Quran, it's talking about the way it's arranged. You see, the Quran is all mixed up. There's no plot in it. So as a result, you stumble from one thing to the other, and its subjects seem to come out of nowhere, and there doesn't seem to be a smooth flow of ideas. Now, this can be remedied, and once it's remedied, the Quran is easy to understand. But the other thing that makes it hard to understand is not only does there not seem to be any plot or story to it, it's very confusing because you read things that contradict each other. You have one verse in the Quran which says, oh, Islam basically is the religion of peace, and then you have another verse in which they're to kill kafirs, non-believers. So which is it? And also there's parts of it which instead of seeming like a religious book, seem like either a history book or a book on warfare, which it is. Now then, there are two Qurans. Now they all come in the same volume, but there's two Qurans. There's an early Quran written in Mecca, which is generally religious, and then there's another Quran written in Medina, which is very political. So the contradiction here is the fact that the latter Quran in Medina can contradict the earlier Quran written in Mecca. This is confusing. Luckily, there's a way to straighten all this out, which we'll get to at the end of this little talk. The other thing that's contradictory about it is that there's a lot of Jew hatred in it. But again, you have early reports about the Jews, which are very positive. And then by the end of the Quran, they're calling them apes and pigs and killing them. Here's how we make sense of the Quran. First off, we need to understand that the Quran you can buy in the bookstore is not the original Quran. The original Quran happened in a correct time sequence. That is, one event followed the other. And also there was a context, which was Muhammad's life. And Muhammad's life is the clue on how to make the Quran readable. If you take the Quran and put it in the right time order, and this is no big secret, it's well known, and then you integrate Muhammad's life into it so that you see Muhammad and Allah on the same page. Now, they're not to be confused because they're two different voices. Let me give you an example of why it makes it easy. If you're reading the Quran, the big thick green book you get at the bookstore, there'll be a verse like this, and it was okay to burn the palm trees. And you go, burning palm trees? Where did this come from? Whose palm trees were there? I mean, what's going on here? No one in Muhammad's day was confused by this issue at all, because they knew that the week before the verse about burning the palm trees was introduced, Muhammad had attacked the Jews in Medina, and not being able to break into their fortress, they were date palm farmers, and so he destroyed their economy by cutting down and burning their date palms. Every Arab knew this, so when the verse came down that it was all right to do this, they were not confused about what the verse was about. So, if we take Muhammad's life story and integrate it into the Quran, everything makes sense all of a sudden, even the contradictions. So, when you have it in the right time sequence, you see that the Quran begins with a praise and hymn to God and ends with political domination of the entire world. Once it's put together in the right way, it is a fascinating read, which I encourage you to do. Thank you. I want to talk to you about perhaps the most important word in Islam, and that word is submission. Indeed, the very word Islam means submission. Well, submit to what? Well, in Islam you submit to the Quran, the words of Allah,
and you commit to the Sunnah, S-U-N-N-A, the life example of Muhammad. So you're supposed to submit to Allah and Muhammad. And how do you submit? You submit to Islam, the Sunnah and the Quran, by following it without question. Islam is not a religion of doubt and question. Islam is a religion of submission. The politics of Islam demand that all submit, believer and non-believer. So it's absolute obedience. For instance, a Muslim is supposed to submit to the Sharia, which is the divine law of Allah. This means that you pray 5 times a day, exactly, precisely, as you're told to do. It's not a matter of any creativity. It's a complete submission to the Sunnah of Muhammad. Submission also means that you don't ask hard, difficult questions. As a scientist, I find this one of the most peculiar things about Islam. Do not ask difficult questions. Submission means that although you may know kafirs, unbelievers, you're never really their friend. It also means, if you're a Muslim, that you submit to the will of the Ummah, which is the larger body, the community of Islam. A Muslim does not really exist in isolation. A Muslim is part of something, and the thing he's part of is the Ummah. And the Ummah has many demands it can make. For instance, fasting during Ramadan. The other thing you submit to is to eat halal food. So there are many things that a Muslim has to submit to, but they can be summarized in one of two ways. Submit to the Quran and the Sunnah of Muhammad, or, saying the same thing, submit to the Sharia. So Islam is all about submission. The problem is it wants us, the kafirs, to submit to Islam as well. با درودی دیگر باره و همچنین با درود به دو یار نازنین و وفادارمان بانو کارمن و منوچهر عزیزم که همواره چند روز زودتر یاری ماهانه‌شون رو میفرستند و اعلام میکنم که منوچهر عزیز و کارمن نازنین بدونن که یاریتون رسید برای ماه آگوست و یک جهان سپاسگزارم عزیزان. یکی از این غلام بچه هایی که نام چندشاور و انیرانی، چون عراقچی را هم دنبال خودش داره، هم عباسه و هم عراقچیه، فرموده است که ما بازرسانی هم که قرار است بیایند، مثلا یعنی بعد از این متنی که سید علی مفعول میگوید، بازرسی بکنند، بازرسان آمریکایی یا کانادایی که با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی کار میکنند، با آنها اجازه نخواهیم داد از تأسیسات هسته‌ای در ایران اشغال شده بازدید کنند. یعنی هنوز نبداره نبباره یک شپشک غلام بچه و عراقچی، یکی از این جانیان، یکی از این ایران ستیزان آمده است میگوید ما تعیین میکنیم که بازرسم که میآید مثلا مال کجا باشه. آژانس انرژی اتمی بازرسانش هر که هست انتخاب کرده است، برای خودش کرده است. ما میگوییم مثلا ملیت فلان و فلان و فلان رو قبول را نمیدیم، فلان و فلان و فلان رو را میدیم، تعیین میکنند. گفتن دیگر با آمریکای شیطان بزرگ ابرقدرت و وزیر امور خارجه حسین که برای ما فرستاده بود، حتی اساسنان و پاقلم شده میامد که این متن رو ما به یه جایی برسانیم، نشستیم و پا شدیم و تازه هارتوپورت هم گویا کردیم. خب حالا برای آژانس هم همین کار را میکنیم. ایران را فروخته ایم، البته هارتوپورت برای این موالیان که گمان کنن ما هم گرد و خاکی میکنیم. دیگر نمیدانند که ایرانیان میدانند این حقیران کرمهای لجن اسلام هست و نیست ایران را میدهند و تا کنون دادند برای اینکه این اجانب، این حجاز پرستان، این جنایت باوران و قرآن باوران
ایران را در اشغال خود داشته باشند برای قتل و غارت و گسترش جنایت باله داعش شیعی، که علی سربر سردمدار باشد نه عمر سربر جنایتکار. علی باید سردمدار باشد، از میانان عرب ها علی باید باشد. و ایرانیان هم 1400 سال است خرجش را دادن، بعد از این هم خواهند داد تا پای نابودی. بله، بازرسان آمریکایی و کانادایی آژانس رو ما راه نخواهیم داد. بعد از شادی های حسین اوباما و ادمنستریشن و دار و دسته ضعیف که فقط برای حفظ مقامشان میبینند این مرد 6-7 سال است با آمریکا و منافع ملی آمریکا چه کرده است، حال خاورمیانه و ایران و جایی دیگر رو کاری نداریم، ولی خودشون جانیان اشغالگر ایران اعلام کردند 4 نیروگاه اتمی جدید رو هم خواهیم ساخت. یعنی ایرانیان همه چیزشان تکمیل است و ایران رشک جهانیان شده است، از رفاه مردمش، از محیط زیست زیبا و حفاظت شده ای که دارد، از آزادی که آن مردم دارند، اصلا قبله همه توریست ها و گردشگران جهانی است. همه چیز تأمین، همه چیز تکمیل. پول های اضافه را دوست دارن نیروگاه فقط بسازن. یکی از این اعراب وارداتی مستقیما، علی اکبر صالحی، این جنایتکار کثافت اجنبی و مسلمان تروریست در میهن ما، توافقنامه اتمی را که به گفته او جمهوری اسلامی را قادر خواهد ساخت توانایی های فناوری صلح‌جویانه خود را به شیوهی که قبلا ممکن نبود توسعه دهد ستود. روز سه‌شنبه اعضای کمیته امنیت ملی، لواطکاران و مستنفرسران بی سواد، اینا هم دا کمیته تشکیل میدن، کمیته امنیت ملی در پارلمان و سیاست خارجی مجلس جنایت اسلامی از جزئیات معامله اتمی میان ایران و گروه 5 به علاوه 1 آگاه ساخت و به گفته نوذر شفیعی سخنگوی کمیته، ایران به منابع جدید اورانیوم طبیعی نیاز دارد و کارشناسان تا کنون 60% کشور را به این منظور جستجو کردند. حتما از همون جستجوهایی که با روسا اربابتان کرده اید و منطقه اردبیل و سبلان و همه را آلوده اید و بعد آن دکتر دانشمند ایرانی را کشته اید، دکتر پیرزاده را، که گفته از چرا آمار سرطان در این منطقه شاگرد اول است در خاورمیانه و در آورده است که چه خبر است در آن منطقه. و اکنون باز هم ایرانی ها فقط به نیروگاه احتیاج دارن، ایرانی ها و اورانیوم. حسین اوباما فراخوانی داده است از ترس آیپک که دارن، کنگره ما اصلا فلج شده است، تحت فشار شدیدند نمایندگان و سناتورهای آمریکایی، اصلا احساس امنیت نمی کنند، از ساختمان کنگره پایشان را بیرون بگذارن، آیپک رهایشان نمی کنند. 20 میلیون دلار کمپین را انداختند بر ضد این قرارداد باشکوه همه تاریخ. این ها هم گفتن ما 4 نیروگاه اتمی دیگر هم داریم، لازم داریم، اورانیوم هم بیشتر لازم داریم، همه آن حرامزادهایی بیشتر میخوان، بیشتر میخوان، اینا بیشتر میخوان.
خبر خنددار و گریه‌دار و گاهی مقام تهوع آور. حتما آگاه شدید چندین روز پیش هر خبرگزاری سر می‌زدید و هر سایت به ویژه فارسی زبانی می‌رفتید، مخصوصا آن جنایت پراکنی و لجن پراکنی و هرزه‌درانی های بی پایان بر ضد ماندگاری ایران و همه مزدوران و فواحش را همانجا گرد آورده است. بی بی سی که با چه شوق و ذوقی بازتاب داده بودن. حال خبر چه بود؟ در بریتانیای ام القرای اسلام یک قرآن تازه‌ای پیدا شده و مال این دوران است و در لابراتوارها کربنش اندازه گرفتن، مال همان دوران خود محمد بچه ریپیست راهزن است و چه بچه که خبرش رو هم من در چند برنامه همراه داشتم، اما دیگر زمان نشد که این خبر خیلی خیلی افتخارآمیز را که در این روزهایی که اسلام عزیز این گونه شکوفا شده است، آن ننه افریته اسلام از این جور امدادهای غیبی هم یک دفعه از همانجا بیرون میزند که اسلام عزیز خدای نکرده گوشش ساییده نشود. کوشای نازنین هم نوشته کوتاهی رو برای من فرستادن، البته ایمیلی بود برای خود من، ولی من گاهی نوشته های ایشان رو با آگاهی شما میرسانم. خبری شگفت‌آور از پیدا شدن ورقی از قرآن در دانشگاه برمنگام انگلستان که ادعا می‌شود در زمان حیات محمد نوشته شده است. گزارش می‌گوید که آزمایش کربنی این دو ورق نشان می‌دهد که مربوط به زمان حیات محمد است. من یک فیلمی رو هم یک کلیپی رو هم دیدم کوشا جان. این خانم نمی‌دونم حالا استاد آن دانشگاه بود، کارمند آن دفتر بود که یک جنایتکار مسلمان با آن لباس های باشکوهی که اسلامیان می پوشند داشت نگاه می کرد باشله، و این خانم هم با بیهجاب و چه افتخاری ایستاده بود و این برگ مثلا ریپ بچه چگونه باشد، زنان را چگونه بکشیم، محمد چند تا روسبی در خانهش داشته باشد، با که بخوابد نوبت کیست نوبت که نیست، و هم واستاده بود با شوق و ذوق ببیند آن نرینه مسلمان با آن لباس های زیبای جهان اسلام که میگوید. بله، گزارش میگوید آزمایش کربنی این دو ورق نشان میدهد که مربوط به زمان حیات محمد است و به خط حجاز. همه چیز دیگه حجازی است، مثلا حجاز مترادف است با مقدس و قدس و قدسی و سپاه قدس و هرچی که دلتان میخواهد. به خط حجازی نوشته شده و نوشته ها با قرآن کنونی همخوانی دارد، یعنی مولا درزش نمی رود و آن داستان ها و جمع‌آوری قرآن در زمان معاویه و این و آن و بقیه رو گفتن اضافه است و بسوزانی دست به آنها بی خود بوده است. در جزیره بریتانیای حقیر آمده است بیرون با قرآن کنونی همخوانی دارد. مسلمانان ذوق زده شده اعلام نمودند که این نشانه درستی ادعای مسلمانان برای یکی بودن قرآن از زمان محمد تا کنون است و همانطور که الله گفته است خود او محافظ قرآن است. این خبر در رسانه‌های اسلامی بازتاب گسترده‌ای داشته است، رسانه‌های اسلامی و بیضه‌داران اسلام، آن رسانه‌ها را بفرمایید، به سرکردگی آن اهریمن دشمن خونی ایران و ایرانی جزیره اهریمنی. ولی این ظاهر داستان است، چون در دهه 70 میلادی قرآنی در لای دیوار مسجد جامع صنعا کشف شد، دارای دو گونه از نوشته های آیات قرآن بود، بدین معنی که در روی پوست ها یک بار قرآن را نوشته بودند، سپس بعد از چندین سال نوشته های اولیه را شسته و دوباره روی همان پوستا گونه جدیدتر قرآن را با قرآن فعلی یکیست نوشتند. پس از گذشته
سالها نوشته های اولیه روی پوست که گمان کرده بودن شسته شده است، رفته رفته رنگ باز داده و دوباره ظاهر شدند. معجزه است دیگر، معجزه فقط در اسلام رخ میدهد. و قرآنی که در مسجد صنعا پیدا شد به این حالت بود و نشان میداد که نوشته های نخستین روی پوست که قدیمی تر بوده است با نوشته های بعدی اختلاف های بسیاری دارد. و دلیل بر یاوه بودن ادعای مسلمین بر محافظت الله از قرآن است. این موضوع را غربی ها ساکت نگاه داشتند و کم کم مردم فراموش کردند. لازم به یادآوری است که آزمایش کربنی نشان دهنده زمان نوشته شدن روی پوست حیوان نیست و تنها تخمین زمان تولید پوست و یا کشته شدن آن حیوان است. یعنی پوست می تواند در قرن 7 میلادی ساخته شده باشد و نوشته روی آن زمان دیگری داشته باشد. نه مسلمان می گوید نه، وگرنه با چاقو آنجا ایستاده است که می گوید چه می گویی. که قابل تخمین کربنی نیست و شستن و پاک کردن و استفاده دوباره پوست در زمانهای دور کاری رایج بوده است. البته گزارش بی بی سی به این موضوعات درباره جزئیات تخمین عمر با روش کربنی اشاره‌ای نمی‌کند. قرار هم نیست اشاره‌ای بکند. قرار است همان اینجا که باستاب دادند پخش شود. بعد بیاین بگوین اینا اسلامی نیستن. حسین میگوید در کاخ سفید هر روز میگوید. هیچ کدام از این بچه ریپیستا، نه بوکو حرام اسلامی است، نه داعش اسلامی است، نه آن یکی است، هیچ کس اسلامی نیست. فقط کسی نیست از اون بپرسد اگر همه اینها اسلامی نیستن تو چرا باید شیرجه زدی روپای سلطان اسلام؟ از آریا جان خواهش کنم، آریا نازنینم، ما 1:15 رو پشت سر گذاشتیم. دقایقی هم من یک کمی استراحت داشته باشم. تا کنون هم که هیچ یاری نه اعلام یاری کرده و نه حتما نیازی هم نمیبینن دیگر. آریا جان شماره 4 رو، 2 کلیپ هست برگزیدم. کلیپ نخستین اون رو بارها دیده ایم و به ویژه برای حسین و با ما پخش میکنم. موسیقی متنان رو که عزیزی که این کلیپ رو از خیزش آزادی خواهانه ملت ایران در 2009 ساختند، موسیقی آن موسیقی است که در کلیپ بعدی هم خواهید دید که کانکوست آف پارادایزه. بسیار زیبا هست، با هم میبینیم حدود 7-8 دقیقه. امیدوارم در این 7-8 دقیقه دست کم یکی 2-3 تن از یاران بیاندیشن که شاید نیاز باشه زنگ بزنن و سگر رو اندکی پشتیبانی کنن. تا دقایقی دیگر، آریا جان شماره 4.
با درودی دگرباره به همیهنان نازنینم و یاران گرامی سنگر بیداری، یک خبرگزاری روسیه ایتارتاس از واشنگتن گزارش داده که سخنگوی وزارت خارجه آمریکا روز پنجشنبه گفته سرگئی لاوروف و جان کری، همون کری جان حسین، هفته آینده در دوحه پایتخت قطر دیدار میکنن. میدونید که آقای کری جان هم گفتن که سفر کرده است به خاور دور و از آنجا هم بعدن به خاور میانه عزیز خواهند رفت و قرار است در این نشست درباره چگونگی حل بحران سوریه، همان جایی که اکنون میلیاردهای بچه‌های خیابانی و دخترکان زیبای تنفروش شده ایران و بچه‌های ایرانی که به اعراب می‌فروشند و همیهنانی که ارگان‌های تنشان را، تکه‌های بدنشان را می‌فروشند که بتوانند دو سه ماهی، پنج شش ماهی خودشان و خانواده‌شان زنده بمانند، آنجا می‌رود سوریه پیش جنایتکار بشار اسد. و همان سوریه‌ای که آنانی که آگاهند و وجدان دارند و در هیچ مکتبی و اسمی راستی را بالا و پایین و کم و زیاد نمی کنند، می دانند یک مسبب اصلیه بدبختی های این چهار سال گذشته، اصلی ترین مقصر حسین اوباماست. میلیون ها انسان تباه شده، بالای 220 تا 230 40 تا 300 به هزار هم میگویند تکه تکه شده، خانه های سوخته و ویران شده و سوریه بخشی در دست این سربر و آن سربر و داعش شیعه و داعش سنی و این گروه تروریست و تروریست های اردوغان و تروریست های حجاز و همه و تروریست های سید علی مفعول. دیگر کشوری به نام سوریه در واقع وجود ندارد. درباره چگونگی حل بحران سوریه و اوضاع اوکراین تبادل نظر کنند. وزیر همین وزیر امور خارجه که دو سه هفته پیش فرمود، تمام خبرگزاری هم که گزارش کردن، آقای کری جان گفت پرونده در واقع کریمه از دید ما و پارلمان روسیه مختومه است و گویا شما بدانید که کریمه جزو اوکراین بوده است یا نبوده است، فقط اکنون اون نصف دیگر اوکراین را که مزدوران پوتین و روس ها به خاک خون کشیدند و اکنون اون فجایع در آنجا، هزاران تن تا کنون در آنجا فقط تکه تکه شدند. درباره چه میخواهید با اونها درباره اوکراین؟ در این بدبستونه که سید علی مفعول میگوید متن و رئیس شما حسین اوباما میگوید قراردادی که اصلا نمونه ندارد در تاریخ بشریت، بدبستان را که با همین روسا و چینیا کرده اید تازه این افتخار به دست آمده است، وگرنه این افتخار نصیبتان نمیشد. تا پوتین جانی و اشغالگر رو تک استخوانش را به دهنش نمیدادید کار به اینجا نمیکشید. بله، یک منبع عربی هم گفته است قطار حل بحران سوریه در حال حرکت است و مجموعه از حوادث و تحولات به این حرکت کمک میکنند. حتما یکی از مجموعه حوادث و تحولات قتل عام کردهاست توسط اردوغان اخوان المسلمین فعلا،
که آمریکا هم پشتیبان او هست و دوست نیتویش هست و همه نیتو و اتحادیه اروپا هم تایید کردن. بلی میگوید من دارم با داعش مبارزه، داعشی را که خودش ساخته است با دستیاری و پولهای کثافت آن حجاز لجن. با داعش می جنگیم ولی از بام تا شام فانتوم های ترکیه دارن کردها را فقط می کشن، هم در سوریه هم در شمال عراق. بله امیدوار شدن که پس بنابراین آمریکا و روسیه به گونه ای حالا باید سر چیز و چه چیزهای دیگر دوباره دیل میکنید که اسد رو کنار بگذاره، چون اسد خودش هم دیگر اعلام کرده که گویا مثل این که زورش نمیرسد. از این پولهای بچه های کارتون خواب و خیابانی و اجزی ایرانی میلیون ها میلیون را این حسین جان آزاد کرده است، یه چند میلیاردش را بدهد که اسد بتواند یه دو سه ماه دیگر دوام بیاورد. بله آها اوکی، مثل این که گفتن یک بینندهی مایلن صحبت کنن رو خط. خب همیهنان نازنینم نوشته ای رو جستاری رو از کوشای گرامی با آگاهیتان میرسانم. زمان آنچنانی هم نداریم، چندین خبر و تحلیل که همه آنها مهم هست از نظر من. کوشای عزیزم این بار نوشتارشان هست فرنامش تکفیر. واژه تکفیر از ریشه کفر است و کفر به چم نداشتن ایمان کامل و بیچون و چرا به همه اصول و فروع اسلام و پیروی از آن است. گروه های تکفیری که این روزها در رسانه ها با آن برخورد می کنید و پاسخ بده الو سلام عرض میکنیم ولی جان سفاری. بله درود بر شما بفرمایید. قربان شما، من یک ژورنالیست افغانستانی هستم، هفته پیشترم صحبت کردم و خواستم با شما تماس بگیرم، متاسفانه بدبختانه نتانستم. من برای شما موافقت را تبریک میگم. با واقعیت شما واقعا چیزهایی را بیرون میارین که مردم باید بفهمن. 50 میلیون سال شد که انسان در روی زمین است، اما این حساب دین و دینبازی و تکسپا فکر میکنم که 2000 سال یا 3000 سال پیش آمده دوید، پیشتر از او کدام چیزی نبود و اینا ما مردم کل جهان را تباه کردن. ما برای شما موافقت میخواییم. ما و خانمم مزیدجان سرور و شما را تبریکات میگیم و موافقت همیشگی تان آرزو داریم. درود بر شما خانم سفاری. ما هم به نوبه خود سلام به بیننده های نازنینتان به شما تقدیم میکنم. ما موافقتتان را تبریک میگم که شما از پی تا جوان تا خود تا بزرگ چشمایش روشن میکنین، گوشایشان نوازش میکنین که ما میفهمیم که در آینده چی شوه سر فرزندای ما، سر نواسای ما، سر باقی مانده جوانایی که طفلایی که بزرگ میشن اینا بفهمن زندگیه. خیر ببینی، خدا خیرت بده، خدا کمکت کنه، میشه موفق باشی. دیگه چیز گفتنی ندارم، روی اکتا میبوسم، به خدا مسپارم. پاینده باشید نازنین من، گرامی من. یک زوج سربلند آریانا و همواره هم گفتم همه این سالها هم میهنان فرهنگی و تاریخی من و اکنون این مصیبت و بیچارگی در همه آن منطقه و سرزمین باشکوه آریانا همچنین
در واقع جز بیداری همه ما، تک تک ما، و دست یازیدن به ویژه مردمانی که مانند ما و آریانا که نام در واقع کوچک کننده مانند افغانستان بران نهادند، ولی نام با شکوه آریانا تاجیکستان و در واقع آن فلات بزرگ ایران که مجموعه ایست از تیره‌های گوناگون اما همه هم ریشه، هم تاریخ، هم فرهنگ و یگانه و خیشکاری همه ماست عزیز من، که بیدار شویم و با آگاهی و با دانایی یک بار برای همیشه این همه ستم و این همه تحقیر و این همه جنایتی که به ما تحمیل شده، ماهایی که در واقع سرزمینمان و فرهنگمان، همه جهان وامدار آن میهن است، آن سرزمین است، آن ایران زمین است، همه گوشه هایش که اکنون خب در واقع به نام کشورهای دیگر خط کشی کردند، اما هیچگاه روح ما، روان ما، فرهنگ ما و ریشه های یگانه ما رو هیچ کس نمیتونه از هم جدا کنه و قطع بکنه. و هرچه بر شمار بیداران در آن منطقه افسوده بشه عزیز من، نه فقط برای نیکی خودمان و سرزمینمان ما تلاش کرده ایم، بلکه ما خدمت بزرگی به همه بشریت انجام داده ایم و جز بیداری و جز آگاهی هم هیچ راه دیگری نیست. با کشت و کشتار و با دریدن یکدیگر ما با این مصیبت نمیتوانیم در واقع مشکلمون رو حل بکنیم. تنها راهی که نه اسلحه میخواهد، نه خون ریزی میخواهد، نه کشت و کشتار میخواهد، تنها اراده میخواهد و فداکاری و به دنبال آگاهی رفتن و دانا شدن و نیرومند از این آگاهی در این مبارزه ما میتوانیم پیروز شویم. هر انسان ایرانی، آریانایی، تک تک انسانها در آن منطقه که دچار این بلا و جنایت 1400 سالند بیدار شوند و از این جنایت دوری بجویند و این آگاهی ها را به انسانهای دور و نزدیک خود برسانند، این اهریمن نابود خواهد شد. سپاسگزارم از مهر شما و تا چه اندازه شادمانم که زوجی هستید، کتبان و بانوی نازنینی که این گونه با هم هماندیشید و این گونه آگاه و دانا، و سپاسگزارم از مهر شما گرامیانم. یک جهان سپاسگزارم از همیهن و یار نازنینمان آلبرت عزیزم. $100 اعلام یاری کردند و با درود به بانو صفاری نازنینم در پاسخ فاحشه مسلمانی که یک زن کتک خور مسلمان باورمند است. باید بگویم با این همه بی احترامی اسلام به مقام زن، واقعا شرم‌آور است که او هنوز خود را مسلمان بداند و شرم بر این مادینه مسلمان که از اسلام پدافند می کند و به یک زن سرباز آزاده توهین می کند. توف بر اسلام و مسلمانان باورمند به جنایت و فساد اسلام. و در میهن ما، در ایران عزیز ما، این اهریمن باید نابود شود. من مسلمان نیستم، ایرانیم. درود بر آلبرت عزیز و نازنینم، آلبرت گرامی من، شادمانم که بعد از مدت ها نام زیبایتان را دوباره می شنوم. گروه های تکفیری که این روزها در رسانه ها با آن برخورد می کنید به گروه هایی گفته می شود که بر پایه سنت النبی و آیات قرآن به خود اجازه قضاوت در کافر بودن انسان ها را می دهند و بر پایه تشخیص خود آن انسان را بر پایه تشخیص خود آن انسان را به جرم کافر بودن به سزای اسلامی که در قرآن هاست می رسانند. کسانی که توسط داعش سربریده می شوند
بر پایه کافر بودن آنهاست و چون این گروه اجازه صدور حکم کافر بودن انسانها را دارد، گروه تکفیری است. نخست انسان بیچاره به این علت که مسیحی و یا ایزدی و یا شیعه و حتی سنی است که بر طبق سنت رسول زندگی نمی کند و حق زندگی و استفاده از آنچه الله بر روی زمین برای مسلمان به وجود آورده را ندارد. 23 تن مسیحی عرب مصری که در لیبی کار می کردند به جرم مسیحی بودند، در سواحل دریای مدیترانه در سده 21 سر بریده شدند و انسانهای چین و ژاپن و آمریکا و کانادا و استرالیا هم چندان تعجبی ننمودند. در واقع همه پذیرفتند که تکفیری بودن هم یکی از فلسفه های اجتماعی موجود در سده 21 است. تکفیر انگیزه اصلی حکومت های اسلامی برای یورش و چپاول مردمان بی آزار غیر مسلمان بوده و حکومت های اسلامی از این راه به اموال دست می یافتند و تا کنون هم ادامه دارد و جنگ های اسلام و غزوات صلی الله علیه و سلم همگی به بهانه تکفیر، کافر دانستن و شناختن بوده و امروزه هم در سرزمین های اسلامی بسیار زنده و فعال و ادامه دهنده همین سنت نبوی است. تکفیر می تواند در مورد مسلمانی باشد که از نظر مسلمان تکفیری مسلمان واقعی شناخته نمی شود و یا در مورد کسانی باشد که به ادیان دیگر ایمان دارند و یا بیدینند. تکفیر موضوع مهمی است که همه بشریت را مورد هدف و مخاطره قرار داده است. کفر پدیده است که تنها در اسلام وجود دارد و در هیچ دین و باور و مرام دیگری چنین اندیشه اهریمنی، آن هم برای پیشبرد روحانیت و معنویت و ارشاد بشر وجود ندارد. نزدیکترین پدیده‌ای که به تکفیر مشابه است کشتار گنگ‌های رقیب در میان باندهای قاچاق مواد مخدر در مکزیک است. در میان صدها دین که در دنیا وجود دارد، تنها اسلام است که در آن تکفیر وجود دارد. کفر نشانه عدم ایمان 100% به رسالت محمد و آنچه گفته است و کرده است می باشد. هر گونه شک و یا پرسش و جدال و انتقاد در باره سنت و نبی و قرآن کفر است. یعنی بشریت به دو دسته تقسیم شده است، یا مسلمان ناب محمدی و پیرو سنت رسول الله است و یا اینکه به درست بودن برخی امور اعتراض و یا تردید و شک دارد و کافر است و حکم تکفیر در باره او جایز است. کافر دشمن الله است و الله دشمن کافر است. آیه 98 سوره البقره. قرآن میگوید که کافر دشمن مسلمان است و مسلمان دشمن کافر است و این اصول سبب قتل و کشتار بیان مسلمان و غیر مسلمان است و برای همیشه ادامه خواهد داشت. جهاد از ستونهای اصلی اسلام است و جهاد بر پایه مبارزه با کفر است و در نتیجه تکفیر از ستونهای اصلی اسلام است. 524 آیه در قرآن در پیوند با کفر وجود دارد که نمایانگر اهمیت تکفیر و جهاد در اسلام است. 520 آیه از 524 آیه آمر به قتال با کفار می کند، امر به قتال با کفار می کند و اگر احادیث اسلامی در پیوند با کفر و تکفیر را که حدود 2450 حدیث است به آن آیه ها بیفزایی، نزدیک به 3000 آیه و حدیث در اسلام در پیوند با کفر
و تکفیر وجود دارد و نشان می‌دهد که اسلام بدون قتال و غزوات نمی‌توانسته است وجود داشته باشد و قتال‌ها و غزوات همه بر پایه جهاد با کفار بوده است. پس تکفیر اصل بیچون و چرایی است که از آغاز در اسلام وجود داشته و تا هم اکنون هم وجود دارد و سازمان ملل و یا مسلمان مالکش نمی تواند آن را از اسلام جدا نماید. آیا انسان پیشرفته سده 21 نباید در برابر این پدیده به پا خیزد و مبارزه نماید و چنین ننگی را به هر بهایی شده از روی زمین پاک نماید؟ یعنی اسلام میگوید شما اگر میخواهید در نروژ و یا استرالیا برای خود زندگی کنید ولی مسلمان نباشید، مسلمان تو را کافر میداند و باید جهاد نماید تا به تو دسترسی پیدا نموده و با حکم تکفیر تو را یا مسلمان نموده یا به قتل برساند. یعنی بقای انسان غیر مسلمان بی‌معنی است و الله آن را جایز نمی‌داند. و دلیلی که ارائه می‌دهند آن است که لزومی ندارد انسان کافر از هوا و آب و این نعمت‌های الله بهره‌مند شود ولی اسلام نیاورند. کره زمین به هر آنچه الله بر روی آن خلق نموده است برای پاداش به مسلمان است و آنان که دارای کتاب هستند و مسلمان نمی شوند باید جزیه دهند و شرایط زمی بودن را بپذیرند و تنها از آنچه مسلمانان با آنها اجازه می دهند برخوردار باشند. اسلام حق است و غیر اسلام باطل. اسلام ایمان است و آنچه به جز اسلام ناب محمدی در روی زمین وجود دارد کفر است و حکم تکفیر باید در مورد آن اجرا شود. اسلام برای این هدف 548 جنگ بزرگ و اصلی و نزدیک به 19,000 عملیات جهادی انجام داده است. یک بار دیگر می‌خوانم این بخش را. اسلام برای این هدف 548 جنگ بزرگ و اصلی 548 جنگ بزرگ و نزدیک به 19,000 عملیات جهادی انجام داده است برای انسان کشی یعنی کافر کشی از دیدانان که تا کنون 270 میلیون تن 270 میلیون تن در غزوات و قتالها و جهادهای اسلام به قتل رسیدند. در 1400 سال گذشته تنها برای 120 سال از 1400 سال تنها برای 120 سال اسلام در حال غزو و قتال نبوده است و آن هم به سبب نداشتن توانایی قتال بوده است نه به سبب صلح خواهی. از 11 سپتامبر 2001 شکوهی که اسلام در نیویورک آفرید، تروریست های حجاز، همان جایی که طرف پاهای سلطانش را ماچ کرد، از 11 سپتامبر 2001 تا 22 جون 2015 تا ماه گذشته 22 جون ماه گذشته 26,470 اقدام انتحاری تروریستی اسلامی انجام شده است. از 11 سپتامبر 2001 تا 22 جون 2015 26,470
اقدام انتحاری تروریستی اسلامی انجام شده است. سپاس بیکران به کوشای عزیزم. با درود فراوان به یار نازنین و گرامی بانو گردآفرید یک عزیزم، 100 دلار همیاری اعلام کردند. سبدی گل به پهنای ایران زمین، ارمغان به بانو صفاری نازنینم، با آرزوی درازای زندگی و تندرستی این دلاور بانو. درود بر شما بانو گردآفرید نازنین من. من خطاب با آن زنیکه کتک خور مسلمان که زنگ زده و هرچه لیاقت خودش را داشته به دیگران نسبت داده، از این روسبی میپرسم که آیا میداند که طبق قوانین اسلام و قرآن او به اندازه نیم بیضه یک مرد ارزش دارد یا نه؟ حتما میداند و پذیرفته است دیگر. اکنون دیگر همه در جهان میداند اسلام عزیز دیگر با این همه تلاشا که گوشه از تلاشش هم کوشای نازنینم نوشته بودن، هزاران هزار تلاش حقوق بشری، همه پی بردن و شناختند این عجوزه افریت اهرمن جنایتکار جنایتگستر اسلام. اگر نمیداند برود و تحقیق کند و شرم کند. اما درباره توافق هسته‌ای که آقای پرزیدنت حسین آمریکایی با رژیم ایرانی ستیز اسلامی امضا کرده است، آیا ایشان نمی‌داند که این رژیم را اکثریت مردم ایران نمی‌خواهند؟ چرا می‌داند و برای همین است که این رژیم را دوست دارد و با زور سرنیزه و تفنگ بر مردم ایران حکومت می‌کند. همه را می‌داند. در روزهایی برای آنها نامه می نوشت و نامه های فدایت شوم آشکار و پنهان به سید علی جلاد قاتل و مفعول و ننگین و گورکن دوریالی دیروز و رهبر داعش شیعه امروز می نوشت. در همان زمان مردم ایران در خیابان ها داشتن تکه تکه می شدن توسط برادران مسلمان، ریپ می شدن دختران و پسران ایران، پسران و دختران ایران داشتن ریپ می شدند، نه فقط کشته می شدند. فتح المبین اسلامی با آنها انجام می شد و حسین در واشنگتن می دانست و می دید. همه جهان می دیدند و می شنیدند. مردم ایران به هیچ وجه این توافق را قبول ندارند. چرا مشتی که آنها را مردم ایران می دانند، به ویژه این سایت جزیره لجاره اهریمنی، چند عکس از چند مفخوره در حال قیر و قنبیله کردن متشکریم از همان جانورانی که در آن سفره خون فرزندان ایران تک استخوانی هم اشغالگران به دهن آنها می دهند. متشکریم میگفتن. آنها توافق رو قبول داشتن. و این زد و بندهای پشت پرده به ویژه شما سیاستمداران امروز آمریکا بر علیه مردم میهن ما انجام میدهید را نمیپذیرند. شرم بر امضا کنندگان این گونه قراردادهای ضد بشری و ایرانی کش و ننگ بر شما. من یک ایرانی آمریکایی هستم. درود بر بانو گردآفرید یک نازنین و گرامی من. پیروز بهادر نازنین و دلاور ما هم پیام دادند با همان روسبیه که ایشان نوشتند فاحشه رقی محمدی. در پاسخ او
که به برنامه ایرانی و پارسی زبانان و میهن پرستان زنگ زده است. آیه قرآن و فساد و جنایت میخواند. باید بگویم ای زنی که روس بیه تو سری خور، اسلام تو را به عنوان یک کنیز کتک خور بیشتر به شمار نمی آورد. توف بر محمد و آل محمد. درود بر پیروز بهادر نازنینم. سپاسگزارم. درود بر آلبرت بزرگوار و نازنین من. 100 دلار دیگر یاری دوباره. سپاسگزارم آلبرت عزیزم. با هزاران درود به شما شیربانوی ایرانی که هرچه میگویید حقیقت کامل است. مانده نباشید و هزاران سپاس بر شما و درود و سپاس بر فرزندان نیک میهنم مانند شما آلبرت عزیز. خب همیهنانم، شوربختانه مطالب بسیار مهم دیگر، به راستی مهم و چند جستار که ماند و زمان آنچنانی هم نداریم. امیدوار هستم که بتوانم سه شنبه که نخستین برنامه ما در ماه آگست خواهد بود، در هر حال این مطالب رو هم مطرح کنم.